جیمی پاینده که امروز دایی پروگرامی گلهای زندگی مورم شریک کده دل مورد زیاد خوش کرد و شما را دیدم واقعا امروز همو معنی که مغزوزات گل زندگی همو بالکل عملی طور پر ثابت شد که شما واقعا گل زندگی دوسرے گپ بگم امو گپ مرا از تمام شمومی درم کی دیات خوبی ما ہم کی جوان بدم یا ریزا بدم جوڈو بازی کرم تا یا لو بیلٹ صبح 6 लाख لو امی بازی کس تھا شمو طرف شغور کی بچے اول وائٹ بیلٹ بس خواری من انظامت من خود محنت من بس یلو بیلٹ مشابه تا ترقی کده مورن تا بلیک بیلٹ این ازی شما یک چیز یاد بگیرن که زندگی دا چوب کدو آدم پیش نمورد دا جمپ آدم پیش نمورد استه هر چیز ترقی کده مورد اگر توجه دادین خودون شما باید بفهمین که بے محنت یگو کار انجام داده نمیشه و بے محنت مو پیش نموری زندگی خو یعنی بھی چیز را دیاد تو بگرین کہ اگر میں خائن خونده یک زندگی خوب شنید بس ٹوپ کدو نمیشه مثلا بلی بام بال میشین دو خین بے زینه نمیشه ہر کس بے خایا ٹوپ کده بلی دیوال بالشنا وہ خود کرا اگارنا وہ تام اکرا دا تمام زندگی علمی چیز را حصول تیار کن کہ خواری کرن بس استے امید ترقی کرن دا یک روز کروڑپتی سوچ نکن دا یک شاو کروڑپتی را سوچ نکن ایر گئی سوچ نکن کی فلانی خوب موٹر درہ مایال سائیکل درم ما هم زود خونده موتر چطور شنو او آدم خدا خبر چی قصد پاری کده بایلا رفتا موتر خریده نه